با درود خدمت شما دوستان و همراهان گرامی قهوه تلخ. 5 میزان برابر است با سالروز قتل دکتر نجیب، آخرین رهبر و زمامدار دولت حزب دموکرات خلق افغانستان که در سال 1375 خورشیدی توسط طالبان به قتل رسید. طالبان او را برخلاف قوانین بین المللی از دفتر سازمان ملل متحد بیرون کردند و پس از شکنجه به صورت فجیعی کشتند و جسدش را در 4 راهی آریانا به نمایش گذاشتند. او چرا واقعا و چگونه به دفتر سازمان ملل در کابل پناهنده بود تا سرانجام به چنین سرنوشتی روبرو شد؟ نگاهی داریم به ساعات آخر زندگی دکتر نجیب. هواداران نجیب الله از کودتای درونی رقیبان و مخالفان حزبی علیه وی و در جهت ناکامی پروسه صلح ملل متحد سخن میگویند. مخالفان او را متهم به خیانت و فرار از میدان رهبری حزب و حاکمیت قبل از تشکیل اداره انتقالی و انتقال قدرت میکنند. ژنرال محمد نبی عظیمی از طرفداران ببرک کارمل که جانبداران نجیب الله انگشت اتهام را به عنوان گرداننده اصلی کودتا به سوی او دراز میکنند حکایت دیگر دارد. او ادعا میکند که نجیب الله علیرغم اطمینانی که به روز 25 حمل 1371 به او با حضور ژنرال آصف دلاورلوی در رئیس ستاد مشترک ارتش و شماری از ژنرالان دیگر در عدم خروج خود از کشور داده بود، نیمه شب به بهانه استقبال از سیوان نماینده ملل متحد تلاش کرد تا مخفیانه از کشور خارج شود. وی می نویسد باور نمی کردیم که در بیداری با چنین حقیقت تلخی مواجه شویم. یک رئیس جمهور، یک رهبری حزب، یک قماندان اعلی صاف و ساده حقیقت را نمی گفت و در پی فریب ما بود. پذیرایی از سیوان در نصف شب با موتر مبدل بدون محافظ و تشریفات معمول توسط یک رئیس جمهور آیا ممکن بود؟ آیا این فرار بود یا خیانت؟ چه نامی می توانستیم به آن بدهیم؟ گریز مخفیانه، مفتضحانه، توأم با خدعه و نیرنگ به قیمت گل زدن و فریب دادن بهترین رفقای خیش، بدون سرنوشت رها کردن یک حزب، یک دولت و یک ملت. این همان شخصی نبود که می گفت وطن یا کفن؟ اما فقیر محمد بدان، عضو شورای مرکزی حزب وطن و از پرچمی های هوادار نجیب الله، عزیمت وی را در رفتن به سوی فرودگاه تکذیب می کند و از رفتن وی در آن شب به وزارت امنیت دولتی سخن می گوید. محمد اسحاق توخی، دستیار رئیس جمهور، بعد از آن بنابر هدایت تلفنی رئیس جمهور از منزل خیش به دفتر سازمان ملل متحد آمده و به او ملحق می شود. نجیب الله بعد از ورود به دفتر سازمان ملل متحد تلفن دفتر مذکور با نماینده خاص سرمنشی سازمان ملل در امور افغانستان یعنی آقای بنین که در آن وقت در اسلام آباد بود تماس می گیرد. انکشاف جدید و مسئله پناهنده شدن خیش به دفتر نمایندگی سازمان ملل متحد را برایش اطلاع می دهد. بنین سوان به دکتر نجیب الله اطمینان می دهد که ساعت 1 شب به میدان هوایی کابل خواهد رسید. مگر قوت‌های دوستم و شورای نظار که کنترل میدان هوایی را به دست داشتند، طیاره بنین سوان را بعد از نشستن محاصره و به او اجازه پایین شدن از طیاره را نمی دهند. بنین سوان به دکتر نجیب الله اطمینان می دهد که ساعت 1 شب به میدان هوایی کابل خواهد رسید. مگر قوت‌های دوستم و شورای نظار که کنترل میدان هوایی را به دست داشتند، طیاره بنین سوان را بعد از نشست محاصره نموده به او اجازه پایین شدن را نمی دهد. ولی فیلیپ کاروین، مأمور ارشد ملل متحد که در آن شب با دکتر نجیب الله بود، برخلاف ادعای فقیر محمد بدان از رفتن وی به سوی فرودگاه غرض خروج از افغانستان صحبت می کند. کاروین می گوید که در آن شب من را معاون بنین سوان با خود به اقامتگاه نجیب الله برد و در آنجا با ژنرال توخی رئیس دفتر وی بر سر بیانیه استعفای رئیس جمهور کار کردند. سپس با اونی دان کویرکی کارمنداری ملل متحد، پیتر بایر افسر دانمارکی ملل متحد در 3 موتر مربوط به دفتر ملل متحد با نجیب الله برادرش توخی که همه 9 نفر می شدن به سوی فرودگاه کابل رفتیم. بینن با طیاره ملل متحد در میدان هوایی نشسته و در داخل طیاره انتظار ما را می کشد. من فکر می کردم که با خود 15 نفر اعضای شورای بی‌طرف را آورده است. پلان اولی این بود که او آنها را در همین طیاره‌ای که نجیب پرواز می‌کند با خود به کابل بیاورد. با این کار انتقال
قدرت دست به دست صورت میگیرد. هنگامی که به پوسته محل بازرسی آخری رسیدیم توقف داده شدیم. سربازان محافظ ما را اجازه عبور ندادند. نام شب را که با آن از چندین پوسته گذشتیم دفعتاً باطل. در این تردیدی نبود که نجیب الله در آن شب تصمیم به خروج از کابل گرفته بود تا با هواپیمای ملل متحد از فرودگاه خواجه رواش پرواز کنند. اما نکته مورد پرسش این است که آیا نجیب الله توافق خود با ملل متحد را که در ازای استعفا خروج محفوظ او از افغانستان تضمین شده بود با سایر رهبران حزب و حکومت و حتی با نزدیکترین افراد خود در میان گذاشته بود؟ سازمان ملل چه زمانی را برای خروج نجیب الله از کابل مشخص کرده بود؟ قبل از انتقال قدرت یا پس از آن؟ پاسخ پرسش ها را هواداران و مخالفان حزبی نجیب الله و حتی مامورین ملل متحد به گونه متفاوت و متناقض ارائه کردند. بینن سوان یک روز پس از پناهندگی نجیب الله به دفتر نمایندگی سازمان ملل متحد که در سفارت ترکیه در کابل صحبت میکرد گفت که در بین تمام گروه ها توافق نظر وجود داشت تا نجیب الله استعفا داده و از کشور خارج شود. اما فلیپ کاروین اظهار می دارد که جیانی پیکو مسئول بخش افغانستان در دفتر ملل متحد در نیویورک مخالفت خود را به چنین طرحی ابراز داشته بود. او درباره تصمیم ملل متحد در بیرون کشیدن نجیب از کشور تا آن زمانی که یک حکومت با اعتبار به عوض وی به وجود نیاید مخالف بود. او می نویسد در اثنای یک کنوانسیون از بینن پرسیدم اگر نجیب از کابل خارج شود چه کسی به عوض او قدرت را در دست خواهد گرفت. پیکو ادعا می کند اگر بینن نجیب را از کشور به جای دیگر اعزام کرده نتواند راهی گریز ندارد. بینن خودش از این صحبت انکار می کند که گاهی اتفاق افتیده باشد. در اعلامیه آمادگی رئیس جمهور به انتقال قدرت که در 8 مارس از سوی نجیب الله در حضور بینن سوان بیان شد از خروج وی قبل از تشکیل اداره انتقالی و تحویل دهی قدرت صحبت نشده بود. در مصوبات و اعلامیه های هیئت اجرایی شورای مرکزی حزب وطن وزیران و ژنرالان ارشد قوای مسلح ستره محکمه یا دادگاه عالی سارنوالی و رهبر احزاب سیاسی که در حمایت از اعلامیه رئیس جمهور انتشار یافت نیز از خروج نجیب الله قبل از انتقال قدرت سخنی نبود. از سوی دیگر تمام اعضای رهبری جناح‌های مختلف حزب حاکم پس از پناهندگی نجیب الله به دفتر سازمان ملل نجیب الله را متهم کردند که او برنامه خروج خود را از آنها مخفی داشته بود. حتی سلیمان لایق از هواداران نجیب الله در شورای مرکزی حزب وطن یا همان دفتر سیاسی حزب دموکراتیک خلق که در آخرین اجلاس رهبران حزب پس از پناهندگی نجیب الله به دفتر نمایندگی سازمان ملل رهبری موقت را در اجلاس به دوش گرفت نجیب الله را متهم به ترک وطن بدون اطلاع حزب و رهبران دولت کرد. او در این اجلاس به بینن سوان گفت چیزی که شب گذشته حین که می‌خواستین او را از کشور خارج دهین اتفاق افتید تأسف آور بود، مخصوصا که او توانست ملل متحد را شامل سازد، عملی که نجیب الله انجام داد تا مانند یک دوست کشور را در نیمه شب ترک گوید تأسف آور است، زیرا او نه با حزب و نه با دولت مشوره کرد. اما صرف نظر از هر دلیل و عاملی که اسباب این ناکامی را در رهبری دکتر نجیب الله فراهم کرد، این آخرین رهبر و زمامدار حزب دموکراتیک خلق نتوانست وحدت و یک پارچگی حزب را تامین کند، در حالی که خلقی ها علیه او به عنوان اینکه او از رهبران پرچمی سر به شورش برداشتند و به فرمانده شهنواز تنی دست به کودتا زدند، اما او به عنوان یکی از رهبران پرچمی اعتماد جناح پرچم را نیز به دست نیاورد. نجیب الله در واقع هر دو جناح را از دست داده بود و در داخل حزب خودش درگیر مخالفت‌های ژرف و گسترده شد. خلقی های باقی مانده پس از کودتای شهنواز تنی چنان درمانده و ضعیف گردیده بودند که در آخرین جلسه شورای مرکزی حزب وطن یا همان بیروی سیاسی حزب دموکراتیک خلق، راز محمد پکتین وزیر داخله و محمد اسلم وطنجار وزیر دفاع از جناح خلق اظهار داشتند که در دفاع از نجیب الله کاری انجام دادن نمیتوانند. پکتین گفت متاسفانه دیگر جنرال عبدالعظیم زرمتی معاون وزیر داخله و قماندان عمومی دفاع از انقلاب در موضع دفاع از کودتا قرار گرفته و موصوف در عین حال و قماندانهای قطعات خود دستور داده تا با حزب وحدت و شورای نظار نیز همکاری داشته باشند. من اگر توان نظامی می داشتم رفیق محترم نجیب الله را از دفتر ملل متحد خارج می کردم. نجیب الله در آخرین دقایق زندگی خود نیز قربانی کینه و خصومت درون حزب گردید.
هرچند که او ظاهراً پس از 4 سال پناهندگی در دفتر سازمان ملل در کابل از سوی طالبان به در آویخته شد، اما برخی از تحلیلگران قتل او را کار جناح حزب خلق به ویژه حلقه مربوط به شهنواز تنی می‌پندارند. خان آقا باشنده ولسوالی جبل السراج، راننده دفتر سازمان ملل متحد در کابل که دکتر نجیب الله را همیشه در دفتر مذکور میدید و شاهد ورود طالبان به دفتر و انتقال او بود، گفت دکتر نجیب الله معمولا روزها میخوابید و شبها به تماشای کانال تلویزیون های خارجی می نشست که از طریق آنتن ماهواره دفتر به دسترس بود. با بیرون از دفتر نیز روابط داشت. نامه های زیادی برایش می رسید. بسیاری از نامه ها توسط شخصی به نام ستار که گفته می شد مامای دکتر نجیب است و خویشاوندان دیگر او که پنجشنبه ها و جمعه ها به ملاقاتش می آمدند آورده می شد. آنها مخصوصا ستار از سوی وزارت امنیت کارت ویژه‌ای داشت که در روزهای تعطیلی به آسانی نزد نجیب الله رفت آمد می کردند. دکتر صاحب نجیب بعد از ظهر پنجشنبه 5 میزان 1375 از من خواست که به مکرویان بروم و ستار مامایش را بگویم تا بادگر خراب و دوستانش نزد او بیایند. دکتر به من گفت که به ستار بگو که فقط همین شب را وقت داریم تا با هم صحبت کنیم. فردا به احتمال زیاد دهلی خواهم بود. من پیغام را به ستار رساندم. دقایق او با چند تن از خویشاوندان و دوستانش به دفتر سازمان ملل آمدند. وقتی ستار آمد، دکتر نجیب الله به او گفت احمد شاه مسعود امروز از طریق فهیم وزیر امنیتش به من پیغام داد تا به پنجشیر بروم. من برایش جواب دادم که همینجا میمانم، من پناهنده سازمان ملل هستم. او دلش است که 5 سال را در دفتر سازمان ملل در کابل زندانی شدم، حال چند سال دیگر را در پنجشیر زندانی باشم. دکتر خوش به نظر می رسید. ستار بیشتر از او مسرور و مطمئن بود. در حالی که بسیاری از افراد همراه او تا نیمه‌های شب به خانه‌های خود رفتند، ستار آن شب را در دفتر ملل متحد با دکتر نجیب الله باقی ماند. از من خواستند با آنها باشم. ستار در ساعات اول شب با ناقراری میگفت که ببین آنها چه شدند و چه را دیر کردند. منظورش طالبان بود. سرانجام بعد از ساعت 2 شب یک اراده دادسون طالبان داخل حوله دفتر شد. همه از اتاق بیرون شدیم. 3 نفر از موتر بیرون شدند. یکی از آنها ریشش تراشیده بود به زبان پشتو پرسید که دکتر صاحب کجاست. دکتر خودش جواب داد که من هستم. با او گفتند که داخل موتر بیاید که رئیس صاحب دولت در ارگ منتظرش است. دکتر صاحب از آنها خواست که فردا روز روشن به ارگ برود. آنها نپذیرفتند. پافشاری و اصرار دکتر و ستار ثمری نداد و هر دقیقه برخورد طالبان شدید و خشن میشد. دکتر داخل موتر شد و 2 طالب مسلح به 2 طرفش قرار گرفتند. دکتر صاحب نجیب به برادرش احمد زی نیز گفت بیا. احمد زی در عقب دادسون نشست. جفسری آورد دکتر را نیز با خود گرفت. ستار از من خواهش کرد که عقب دکتر بروم. من با موتر دفتر حرکت کردم. وقتی به 4 راهی آریانا رسیدیم، دادسون طالبان متوقف شد. یکی از طالبان مسلح بیرون شد و به احمد زی و جفسر به پشتو گفتند که بچه‌های حرامی شما کجا می روید؟ او از موی جفسر گرفت و از بادی دادسون پایین انداخت. احمد زی نیز پایین شد و هر دو به موتر من آمدند. من به سرعت موتر را برگردانیدم. دوباره به دفتر آمدیم. صبح آغاز یافته بود. بیرون کاملا روشن به نظر می‌خورد. ما گاهی صدای حرکت پاهای مردم را می‌شنیدیم که در سرک از پهلوی دفتر عبور می‌کردند. در این لحظات به دروازه دفتر تک تک شد و من بیرون رفتم. دیدم تعدادی از مردم عقب دفتر ایستادند. از من پرسیدند که طالبان جسد دکتر نجیب را در کجا آویزان کردند که ما با دیدن آن آمدیم. من با تعجب گفتم که خبر ندارم. دکتر را شب به ارگ بردند. خبر را به ستار و احمد زی دادم. دست و پای آنها می‌لرزید. از من خواستند که بیرون بروم و معلومات بیاورم. من با استفاده از بایسیکل به طرف 4 راهی آریانا رفتم. دیدم که جسدی دکتر نجیب الله آویزان است و مردم دست دسته به مشاهده جسد می آیند. آمدم جریان را به ستار و احمد زی گفتم. ستار سراسیمه شده بود و می لرزید. در این لحظات یک اراده دادسون طالبان دوباره به دفتر آمد و احمد زی را با خود برد که اندکی بعد نیز او را به دار آویختند. آنگاه ستار به سرعت خود را از دفتر ناپدید کرد. توخی رئیس دفتر مطبوعاتی دکتر نجیب الله و جفسر را که ترس و وحشت فرا گرفته بود از من خواستند هرچه هاجر مسئول خارجی دفتر را که خانه‌اش در نزدیکی قرار داشت بیاورم.
آن خارجی را آوردم. حادثه را برایش گفتم. هنوز 3-4 دقیقه از ورود موصوف به دفتر نگذشته بود که 2 اراده دادسان طالبان با تعداد زیادی از افراد مسلح برای بردن جفسر و توخی وارد دفتر شدند. مسئول خارجی دفتر با قماندان طالبان به مذاکره پرداخت و کوشش کرد که او را از بردن 2 نفر مذکور منصرف بسازد، اما قماندان طالبان نپذیرفت. چرا این گفتگو 15 تا 20 دقیقه طول کشید. جفسر و توخی با استفاده از این وقت از عقب حولی به طرف وزارت خارجه و از آنجا خود را به 10 افغانان رساندند. بعد از این طریق کارمندان دفتر با استفاده از تاکسی به خیرخانه رفتند و فردا صبح از راه جلال آباد به پشاور و از آنجا به دفتر ملل متحد در اسلام آباد پناه بردند. گفته می شود که آنها بعداً